دوستان عزیز سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. من مزدک هستم و توی برنامه امروز میخواستم با شیرزاد قادریان صحبت کنم، قهرمان تورنمنت پرایس فایتر که به احتمال زیاد فایت بعدیش هم سر کمربند قهرمانی کیج واریرز. خب شیرزاد جان چطوری؟ چه خبر؟ شکر خدا داشت، تو چطوری؟ حالت چطوره؟ قربونت برم، مرسی. تبریک بهت میگم به خاطر بردت. قبل از فایت گفته بودی میای میبری، ولی میشه گفت اومدی به همه حرفات عمل کردی، به همه ثابت کردی که واقعا خیلی جدی هستی. به تبریک میگم، خیلی گیم پلان خوبی بود. کلا از عمل کرده خودت راضی یا نه؟ شکر خدا من که راضی بودم دیگه. همون مثلا گیم پلانمون دقیقا چیزی بود که روش کردیم. مثلا به خصوص من واسه بازی ونزلی خیلی فشارون بود. ونزلی یه فایتر یکم چغره. خب حالا تو مسابقه که مسابقه قبلی هم، چون این ریمش بود، مسابقه قبلی هم داشتم که باهاش مبارزه میکردم. حالا قبل مسابقه این دفعه بهشون گفتم آه این آقا چیز بهش میگیم، یعنی حالا نمیخوام چیز بدی بگم، ولی مثلا قبل مسابقه میاد نمیدونم حالا کرم روغن چیه به خودش میماله. خب هر کی که بره مسابقه نگاه کنه میبینه من نمیتونم قشنگ مثلا بگیرم خاکش کنم، دستم لیس میخورد. خب یعنی یه فایتر کثیفیه این پسر، خیلی مثلا بازیش کثیفه، واسه همین فشار خیلی روم بود. حالا من به امتیاز بهش باخته بودم، فشار طرفدارا همه ازم انتظار داشتم، باید اینو میزدم که برم حالا فینال. خودش هم که دیگه بازی کثیف میکنه، فقط فرار میکنه، ولی دیگه شکر خدا که اونو زدم تموم شد، موفق شد. میدونستم من قهرمان میشم، یعنی از اولم میدونستم قهرمان خدا مثلا 70-80%، ولی وقتی اونو زدم دیگه 100% مطمئن شدم. چون لوف حالا بازی فینال که باهاش مبارزه میکردم فایتر خیلی خوبیه، ولی وقتی که بازیاش رو قبلا نگاه کردم، اون با جوریستیکار اینا مثلا بازی کرده، جوریستیکار که دیگه مثل ما کشتی بلد نیست، میتونستم خاکش کنم. وقتی جوریستیکار اون رو خاک میکنم من گفتم بابا این اصلا از سسوتی خاکش میکنم، اصلا چیزی نیست. ولی بله من از عملکرد خودم خیلی راضی بودم، دقیقا چیزی بود که میخواستم حریفم رو قشنگ کنترل کنم، خاکشون کنم، بهشون نشون بدم چه لولیه، قشنگ خستهشون کنم و تا جایی که بتونم واسه فینیش برم. خیلی خوب بودی. گفتی یکم بدنش لیز بود و اینا، اونجا کسی نیست کنترل کنه؟ یعنی مثلا داورا که همیشه نگاه میکنن و اینا، ولی مثلا پشت صحنه یا حالا قبل از فایت کسی نیست بیاد این چیزا رو کنترل کنه؟ این دفعه بله بود، این دفعه بود. بازی اولمون نه، بازی اولمون هیچی، یعنی حالا میگفتن کنترل شده، من بازی نگاه میکردم اصلا داور اصلا هیچ کاری نکرد. ولی این بازی، یعنی وقتی که مثلا گفته حریفت فلانیه، من به کمپانی زنگ زدم گفتم آقا یه نفر اینو چک نکنه من بازی نمیکنم، بازی کنسل کن، من نمیام، این آقا کثیف بازی میکنه، یکی بیاد فقط بهش نگاه کنه. این آقا حالا میاد یه روغنی میزنه، خب قبل مسابقه نمیدونم چیه، مثل وازلی میمونه. درست. خب یا قبل مسابقه ما از سویت سویت استفاده میکنیم، یه کرمیه مثلا قشنگ بهت کمک میکنه تو سونا قشنگتر مثلا آبگیری کنی. این درست. کرم اگه خودتو بدن نشوری میره زیر پوست، وقتی که تو مسابقه هم یکم عرق میکنی کرمه میاد بیرون. یعنی وقتی که داورم دست میزنه شاید معلوم نباشه، ولی وقتی که عرق میکنه قشنگ میفهمی. چون من وقتی که میگرفتمش، حتی این بازی هم گرفتمش، اینجوری کردم به داور نشوندم، اینجوری کردم، اون دید فهمید مثلا اینجوری میکردی میفهمیدی مثلا قشنگ روغن داشت درست پوستش. ولی این ولی دیگه اونا با کله دیگه خشکش کردن، این دفعه نتونست درست. این بازی کثیف انجام بده. درست این بیشتر حرفای فایت قبلی تو داشتی میگفتی که اینجوری اولین باری که بهش باخته بودی، ولی خب اومدی جبران کردی، اومدی انتقامتو گرفتی، دمت گرم. خیلی واقعا منم نشسته بودم خونه داشتم میدیدم، فایت واقعا نفسگیری بود، چون که جسش هم واسه تو گنده بود. بعدش هم شما یه جورایی قبلا هم گفته بودی که میخوای بری فلای ویت، در اصل یه جورایی فلای ویتی شیرزاد جون. درسته. ولی خب قشنگ اینا رو داشتی کنترل میکردی. فایت اولت به نظر میرسید که یه مقدار، چون که یه کم کل کلم داشتین، خیلی سخت‌تر بود واسد. یه چند جا هم یارو پرید اومد یه دوتا زانو بزنه، خیلی میلیمتری ازش گذشت و این از رو کلت گذشت. اصلا خودت حواست بود؟ چون که کلا خیلی زیرگیری میکردی، سبکت خیلی کشتیگیری بود، سبک فایتت خیلی به قول انگلیسی خیلی رسلینگ هوی بودی، حواست بود که مثلا این زانو نزنه و اینو؟ چون خیلی نزدیک بود. فایت دومت هم همینجوری بود.
بله نه من کلا مثلا من حالا تو تیمم حالا خب به خصوص حالا که داغستان بودم حبیب خیلی بهم میگفت میگفت چیزا روزانه ها کار کن، خیلی روش کار کردم تو داغستانم خیلی. حالا اونجا مثلا وقتی داشتم کار میکردم یه حرف حبیب خیلی قشنگ بود، قشنگم خورد یعنی به دردم خورد. مثلا میگفت وقتی که زانوی پرشی میاد اگه بری عقب قشنگ میخوره، نمیتونی بری عقب، اگه بری جلو هم قشنگ میخوره. تنها کاری که میشه کرد فاصله باید همیشه حفظ کنی، وقتی که داره میاد باید بری پایین. دقیقا همون کاری که من میکردم، یعنی هر بار که میزدم من میرفتم پایین. اگه بازی نگاه کنی من نمیرم جلو، عقبم نمیرم، دقیقا همونجا میرم پایین، قشنگ از بالای سرم رد میشه. چون اگه میرفتم عقب 100% میخورد، که اگه طرف پاشم میرفتم دوباره میخورد. واسه همین رویش کار کرده بودم. مثلا من مربی محیطم هم همین فکر رو داشت. ما واسه ونزلی دو تا کارش خیلی بده، یعنی ضرباتش خیلی بده، یکیش کافکیکه که خیلی زیاد میزنه دردم داره، یکی زانوهای پرشیش که خیلی معروفه چون قبلا ناکاوت کرده با زانو پرشی. واسه همین روی این دوتا خیلی کار کردم، یعنی فاصله قشنگ میبستم، میدونستم کی برم که نتونه زانو بزنم یا چجوری بزنم که زانو نخورم. روی اینا خیلی میگم گیم پلن خوبی چیده بودیم که دقیقا همون کاریم که گیم پلن میخواست کردم و دیگه بردم. ایوالا فایت دوم چی؟ اون پسره خب قبلا با امیر مبارزه کرده بود، امیرم تا جایی که یادمه امیر ملکپور هموطنمون توی استکهلم، اینم قرار بود اتفاقا تو همین ایونت مبارزه کنه ولی خب متاسفانه خیلی مریض شد، مجبور شد کناره گیری کنه. قبلا همین الکساندر لوف باش مبارزه کرده بود و فایتشون هم نسبتا خیلی نزدیک بود تا اون ثانیه‌های آخر، قشنگ مثلا اون فایت مکس هالووی و جاستین گیچی بود آخرین ثانیه، گفتن بیا همینجا بزن کنیم و اینا. امیر یه حالت اونجوری اومد ریسک کنه که مثلا حالا هوادارا رو یکم سرگرم کنه، اونجا متاسفانه ضربه خورد و ناکوت شد و باخت. ولی خب الان اومدی انتقام اونم گرفتی، ولی کلا ببین اون الکساندر لوف خیلی قدرتیه، اون قدرتش رو اونجا حس کردی یا نه؟ چون که خیلی ها رو واقعا قدرت ناکوت داره الکساندر لوف. بله من کلا حالا کلی بگم، قبل تورنمنت نمیدونستم به کی میخوریم، بله. چون حالا فایت ذخیره باشه یا عریف اسکوتلندی، من همه رو آنالیز کردم، بله. من واسه همشون گیم پلان داشتم، میدونستم باید باش چیکاری کنم، چجوری بازی کنم. اصلا من خودم بازی های الکساندر لوف با نگاه کردم، بله بعد قدرت ناکاوت داره. خب وقتی تو مسابقه هم بودیم دو سه بار مش زد ولی چون فاصله رو قشنگ میبستم زیاد مثلا حالا آسیب جدی نمیخوردم شکر خدا. ولی یه دفعه یادم مش خوابون خواستم برم خاک، خب در همون موقع مش اومد، حالا رو صورتم هم نگرفت، شونم گرفت دردم گرفت. گفتم وای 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 این دیگه بده، بریم خاکش کنیم خیلی بهتر و مصلحت داره. آره نه خدای ضرباتش خیلی سنگین، من شونم خورد، شونم درد گرفت. زانو هم زد قشنگ اینجوری مولوند اینجوری رو پیشونی چیر زد قشنگ داشت، یعنی چیز کرد مثل آرایشگاه اینو تو همون زبون انگلیسی که میگم فرش کرد، یعنی قشنگ خوابون قشنگش کرد مثل آرایشگاه. آره آره واقعا قدرتیه. بعد آره. امیرم که باش صحبت میکردم میگفت دیگه، میگفت این پشت کمرش مادرزادی یه قلمبه زده، یه ماهیچه مثل یه لپتاپ اون اندازه. فکر کنم تو سایت کیج واریرز هم قشنگ زده بودن که این مثلا کمرش نه مهره های کمرش یه جوریه خلاصه. حالا به هر حال میگم بعضیا میگن این شاید قدرت ناکوتش بیشتر داره از اونجا میاد. به هر حال تبریک، اینش میگن به دردش خورد. اگه داداش با اجازه، اینش به دردش خورد تو مسابقه. الان حالا من زیاد رو چیز کار میکنم، رو تویستا، خب تویستا پوزیشن که برم عقب، حالا تو هوک باشه یا یه هوک باشه من میرم باعث تویستا. ولی وقتی که رفتم پشتشون توی راند دو بود فکر کنم راند یک بود رفتم پشتش خواستم برم تویستا، دستشو جمع کرد، خب گردنشو گرفتم قشنگ کمرمو دادم داخل. تو این حالت هر کسی، حتی تو داغستانم به بچه داغستانی میزدم تپ میکردن چون خیلی درد داره این تویستا، یعنی قشنگ موره پشت چیز میشه، مثلا چی بهش میگیم، قشنگ دیگه تویست میشه، یعنی خیلی ضربه بدیه. من پیش زده بودم این پسر مثلا زیاد اصلا دردم بس نمیکرد، همونجا اون اصلا یادم اومد، اصلا تو بازی بودیم یادم اومد واسه رو نکشه و رفتم اصلا چرا این درد نداره، یادم اومد این اصلا مورای پشت اصلا فرق میکنه مثل ما نیست، اما چرا این قفل رو رفتم خودم چیز... اونجا دیگه چی شد فن توی... تویست تویستر رو میگی؟ تویستر؟ بله بله تویستر.
آخه اون یه فنیه که خیلی خیلی چی میگن، خیلی به ندرت کسی اون چیزو میزنه، همونو میگی دیگه، درست؟ بله همونم من میخواستم تویستر کلم بهش بدم. اصلا بازی چیزم عمرم خودش، حالا نمیدونم دقت کردی یا نه، تو خود بازیم که میرفت پشتش اصلا نمیخواست بره واسه نفسه، واسه تویستر میرفت. شما خودمون تو داغستان روش خیلی کار کرده بودیم. درست درست. آره یه جام یه فن دیگه اومدی بزنی، فهم میکنم بهش میگم بانانا سپلیت، یه چیزی بود یعنی قشنگ که جو اومدی که قشنگ لنگ پاشو گرفته بودی وحشتناک. اونم خیلی حالا تو بیشتر شیر زاد بیشتر کشتیگیری، ولی این فنایی که اصلا هیچکی نمیزنه تقریبا همون چیزا نزدیک بود اتفاق بیفته. اون بانانا سپلیت بهش میگن که قشنگ پرو قشنگ جو وام میکنه، اونم خیلی نزدیک بود ها داداش. یعنی من فکر کنم 15 ثانیه آخر بود تو راند دوم گیرش آوردم، وقتی که رفتم رو پوزیشن دقیقاً دستش اومد بالا، دستش اومد بالا که تپ کنه دیگه، صدا دستانه شکو شنید دقیق بازی نگاه کنید به پاش بود میکنه، یعنی قد درد داره اینجوری میگه فو میگه که دردش داره کم بشه زود تا ران تموم بشه، یه ذره مونده بود دست بزنه. ولی من آره داداش، من الان از وقت حالا کلا بگم وقتی از ایران اومدم من کشتیگیر بودم، کلا اومدم اینجا رود چیویستون، چون تمپلنت لندن همون داخل دیزل جیمه، همون مربی هم جیم اسکات هم اونجا بود، مربی تمپلنت هید کوچشمون، اون از وقتی که اومدم اینجا 3 سال 4 سال کلا رود چیویستون کار کردم. یعنی من الان اگه بگم فقط کشتیگیرم، کشتیگیر نیستم خدا وکیلی، چون من شکر خدا یعنی حالا قفل پام اصلا حرف نزن، قفل پام خیلی خوب شده شکر خدا، سابمیشنم هم داره هی بهتر و بهتر میشه. الان دیگه یه جوری میگم من گراپلینگ شدم، چون من میتونم هم خاک کنم، بیشتر سعی میکنم با تیکه بازی ببرم، ولی اگه نشود دیگه میرم واسه قفل. ولی بله این حرکت اگه میگرفت خیلی عالی میشه، اصلا آره خیلی خوب میشه. تاریخ کیج وریس هم کلا همچین سابمیشنی نداشتیم. نه اتفاقا یه دیدم یه پستی گذاشتن تو اینستاگرام، نوشته بودن که مثل شیرزاد در حال حاضر بهترین گراپلر کیج وریرز، یه چیز اینجوری نوشته بودن، درسته؟ بله و گفته بودن که 3 تا فایت توی UFC فایت پاس برده. یعنی هیچ کی تا حالا 3 تا فایت توی UFC فایت پاس نبرده؟ نمیدونم ولی خیلی فکر نکنم. آره من یه لحظه گیج شدم، چون که خیلی وقت اینا دارن فایتاشون رو توی UFC فایت پاس پخش میکنن، حالا شاید هم واقعا همینجوری باشه. و نه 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 اینا فکر کنم منظورشون اینه، نه کلا همه بازی‌ها لایوش تو UFC فایت پلاسه، ولی بازی‌ها رو اگه مثلا نگاه کنیم، بازی‌های کیج وریرز فقط بازی خوده، مثلا من اگه بنویسم کیج وریرز 163 مثلا 167 همه بازی‌ها رو میاره کلا، یعنی 2 ساعته باید بگردی. ولی مثلا الان تو UFC فایت پلاس بنویسی شیرزاد قادریان، یعنی 3 تا مبارزه فقط مال ویدیو خودم میاره، یعنی جداگونه واسه خودم گذاشته. منظورشون اینه، چون من اصلا وزلی مایو نگاه مثلا وزلی مایو می‌خواستم بازی کنم نگاه کرد واسه آنالیز اینا نمی آورد، ولی مثلا میرفتی آقا مثلا کیج وریرز کی چه کارتی بازی کرده برم تو کارت پیدا شوام، ولی اینجوری مال من بنویس شیزا قابل قشنگ خودش میاد، نمیخواد بری زحمت بکشی 2 ساعت دنبالش بگردی. منظورشون این بود. واقعا کانال UFC فایت پاس خیلی خوبه، یعنی هم واسه کسایی که حالا مبارزه میکنن، هم کلا واسه مربی ها، چون که تموم فایت ها رو واقعا پخش میکنن. البته خب فایت های UFC و نمیدونم سازمان هایی که با UFC قرارداد دارن و اینا. صحبت قرارداد رو کردم شیرزاد جون، گفتی که آقا آخرین فایتت بود قبل از این که نمیدونم، گفتی آخرین فایتت بود یا حالا تعریف کن یه دونه مونده. آقا اینترویو قبلی که با هم صحبت کرده بودیم گفتی که برنامه این بود که بیا اول این تورنمنت رو انجام بدی، بعد از اونم گفتی که میخوای، گفتی دو دلی میتونی بری UFC، ولی خب حالا گفتی میخوای سر کمربند فلای ویت مبارزه کنی، بعدش هم بری سر بانتام ویت مبارزه کنی، چمپ بشی. الان برنامه چیه؟ آیا اصلا کلا پیشنهادی گرفتی از جایی، یا با مسئولای کیج وریرز صحبت کردی؟ کلا در مورد آیندهت صحبت کن، برنامه‌های آیندهت. برنامه آینده خب حالا از کمپانی های دیگه که خیلی اصلا قرارداد دارم، PFL، بلاتور، حتی وان چمپیونشیپ قرارداد گرفتم، ولی من اصلا بهشون هم گفتم، با مربی هم صحبت کردم، اصلا گفتم اصلا با من اصلا در این مورد صحبت نکن، قبلا بهش گفتم اگه اینو قرارداد اومد حالا به پول، اصلا در مورد پولش بس پول نیست، پول اصلا به یه طرف، من واسه پول مبارزه نمی کنم، من اومدم اینجا که تاریخ بنویسم، من خود تاریخم،
اینو دقیقا به منیجرم گفتم. یعنی من از اینا قرارداد این ستا رو اصلا رد کردم کلا. خب اومدم نشستم، حالا دو سه جا هم فکر کنم چیز با گرایم بودن که صحبت میکردم میگفت حالا دانا وایت هم اینترستینگ شده، یعنی دیده بازی. بله دانا وایت بازی دیده، استرینگ شده، دوتا بازی توی یه شب، یعنی یه جورایی مثلا دانا هم خوش اومده داره نگاه میکنه. خب الان بازی بعدی من 100% انشالله تو نوامبر سه ماه دیگه فکر کنم، سه ماه دیگه انشالله تایتل فایت بانتام وایته. ایوالا پس ست شده تموم. بله ست شده، اصلا قرار بود سپتامبر مبارزه کنم ولی چون انگشتم دیگه شکست، حالا نشکسته ولی ترک خورده، نمیتونستم به کمپ برگردم و یعنی شورت تایم بود، گفتم نه باید نوامبر باشه تو خونه خودم هم تو لندن. اونا هم قبول کردن چون کیج مورز اصلا با گرایم بویده صحبت میکردم با ای ان دی یعنی مچ‌میکرش، خودش بهم گفت، گفت تو الان بود الان حالا حاضر تو انتاری تو این چیز که داریم تو بزرگترین ستاره کیج مورزی. تو فلای ویت و بانتام ویت؟ تو بانتام ویت؟ کلن میگفت یعنی بزرگترین ستاره، یعنی طرفدارم هم بیشتره، هم مثلا بازیم بهتر بوده، هم قشنگ اومدم بالا. شما اصلا رکوردم هم نگاه کنی، من یه دونه بازی هم ندارم مثلا با آدم حالا بگیم ایزی مامن یا همون خودت سیاه لشکر، از اینو نبوده تو کارنامه من. کلا هر چی که زدم دیگه خوب بوده، یا مثلا اندفیدیت بوده، یا مثلا خیلی ها رو زده، مثلا اسمی داشت واسه خودش، همه رو که زدم الان یه اسم بزرگ درست کردم. واسه همین میگفت تو هم طرفدارای خوبی داری، هم بازیات مثلا واسه ما جذابه، واسه همین بهمون گفت تو بزرگترین ستاره حال حاضر کیچوریسی. دمت گرم. دارید این آقای اسمش چی بود؟ گراهام چی؟ بویلن؟ گراهام بویدن. گراهام بویدن. این ایجنت چیز دیگه. اولندش که سی ای اوی چیزه، کیج واریرزه و همچنین ایجنت پدی پیمپلت و اینا رو داری میگی دیگه. بله. این حرفی که زدی شیرزا جون همینجا بگم، گفتی حالا مثلا دانا وایت داره نگاه میکنه و اینا. اتفاقا خود دانا وایت من همیشه یادم ازش میپرسیدم آقا تو جای دیگر نگاه میکنه اینا، میگفت آره من همه جا رو نگاه میکنم، خیلی از فایترها رو دنبال میکنم و وقتی که مثلا یکی از فایترها میاد یکی رو میزنه که مثلا ما میشناسیم، مثلا ما چیز میشیم، چی میگن، اینترستد میشیم. یعنی مثلا تو امکان داره مثلا یکی از اون فایترهای قدیمی که این میشناخته رو زده باشی، حالا من تموم رکورد تو رو چی میگن دنبال نکردم، چند تا فایت اخیر تو فقط دنبال کردم. ولی خب آره دمت گرم، حریفای خیلی سختی رو زدی، مثلا همون الکساندر لوف یکی از اون استعدادای سوئد و این پسر هم برزیلیه دیگه، حالا هر چیه فایتر خوبی بود، اومدی انتقام گرفتی، دمت گرم. پس برنامه اینه که الان توی لندن توی ماه نوامبر سر کمربند مبارزه کنی دسته بانتام ویت. بله بانتام ویت. بعد انشالله قرار پسرم بیاد پیش بابایی، میدونی انشالله همینجوری هم بشه. بعد از اون چی؟ حالا برنامه اینه که بری تو فلای ویت، سر کمربند فلای ویت هم مبارزه کنی یا؟ بله من خودم میخوام دابل چمپ بشم بعدم برم یو اف سی، ولی بستگی داره میدونی، من یه دونه الان مثلا مبارزه دارم، یه دونه تو قراردادم مونده، من بیام تو کیشورت بازی کنم بعدن یو اف سی بیاد مثلا یکم آسان‌تر میشه واسه من که برم یو اف سی، ولی مثلا دوباره قرارداد ببندم با 3-4 تا بازی دیگه هم ببینم، یعنی باید دفاع کنم، منتظر بمونم، برم پایین چپ چپ میشم برگردم، میدونی بستگی به زمان بندیش داره با قراردادم با کیج واریرز و قهرمان فلاویت. قهرمان فلاویت 2-3 بار اومده باشگاه ما تو اوپن مات، شنبه اوپن مات داریم اونجا، میاد اونجا با من گراپلینگ کار کرده، اصلا من با هم یه جورایی با هم دوست شدیم، خودش میدونه اصلا فکر نمیکنم با من مبارزه کنه چون هر بار اومده کشتی من دیگه گراپلینگ دیده، خودش یه استرایکینگ کاره، اومده مثلا تو باشگاه ما، مثلا من رانده های باشگاه ما 9 دقیقه گراپلینگ میکنیم، من بالای 10 تا 15 دفعه تپش میکنم. کجایی؟ انگلیسیه؟ اسمش چیه؟ اسمشو که نمیدونم، چی بنگلادشیه، اهل بنگلادشه. فهمیدم که بله. همین بله که قرار بود با امیر مبارزه کنه رو میگی دیگه؟ بله. نه اون فرانسویه. اون فرانسوی نه نه که قبل... اون نه، ولی یکی دیگه بود. اون فرانسویه رو نمیگم. فرانسویه قرار بود با یه همون که میگی، فکر کنم یکم بنگلادشی ایناست، با اون مبارزه کنه. اون مثل که مصدوم شد. اون مصدوم شد. درست.
بله اون حالا دیگه نمیشه با اون دیگه مبارزه، چون میدونه اصلا مبارزه اصلا تایید نمیکنه. خودم هم دوست ندارم اصلا مردم بگن این اومده باشگاه شیرزاد زدتش، فهمیده میتونه بزنه بره دابل چمپ بشه، از این حرفا بیا تو چیزم تو کارنامه هم واسه همین میگم. حالا اگه حالا از این طرف هم امیرم داره میاد بالا که شکر خدا داره میاد بالا، اگه اونم قهرمان بشه دیگه هیچی، باید برم فدرویت، باید برم بالا نمیشه برم پایین. نه همونجوری که گفتی، نه خب بارا که دیگه خیلی، همین الان هم احساس میکنم یکم شاید واسه بانتام ویت هم از همه، از لحاظ جسم و اینا از همه یه مقدار کوچیک، نه لاغرتر اصلا اینجوری میخورد دیگه. یعنی اونا وقتی که وزنشون برگشته بود و اینا همه مشخص بود که یه مقدار چی میگن گنده ترن. حتی تو بسکشی من یکم تعجب کردم که اینقدر بدنت خالی بود شیرزاد، یعنی قشنگ جوری قشنگ لپات رفته بود تو، یعنی راحت سر وزن فلای ویت میرسی. یعنی من فکر ببخشید سر وزن بنتم ویت من خیال میکنم یکم راحت تر برسی. چجوری اون رو وزنش که بله، ولی واسه من زیاد مشکل نبود خدا وکیلی، فقط دم دوست صمیمی آقا رامین گم ایشون لطف کردن یه جورایی با ما کار کردن که 1 کیلو هم رفتیم پایین تر. این دفعه ما با 61.700 می شدیم، تو مسابقه 60 کیلو 200 گرم بود، یعنی تقریبا 1.5 کیلو هم بیشتر کم کرده بودیم. چرا؟ حالا نمیدونم ترازی باشگاه اصلا خودم چک میکردم، خب یه دنبل 5 کیلو میذاشتیم رو وزن، رو وزنش که میذاشتیم اینش 5 کیلو، ولی وقتی که وزنهای بالا حساب میکنه 1 کیلو 1.5 کیلو اشتباه مینویسه. یعنی تو قبل از فایت 1.5 کیلو بیشتر تازه کم کرده بودی؟ بله اگه نگاه کنی مثلا میگه شیرزا قادریان 132، من باید 135 باشم، یعنی 3 پاوندم کوچیکتر بودم، 60 کیلو بودم، یعنی الان فقط باید 2 کیلو 3 کیلو بیشتر کم میکردم میرفتم با فلایت دیگه. این رفیقت با آقا رامین با تیم وسلی مایا اینا که رابطه ای نداره؟ فکر کنم یه رابطه چیزی یه زیری داشت رد میکرد دیگه، خیلی من عذاب دارم کلا تو کمپ، تو آبگیری، تو سونا، یعنی یه جورایی هر دفعه مثلا که این رفتم می اومدم بیرون یه جوری احساس میکنم دارم با اسرائیل یه خوشوبشی میکنم به خاطر این دوست صمیمون، خیلی ما رو عذاب میداد ولی دمش گرم، خیلی دوستش دارم. حالا شوخی به کنار، اونم خب حالا تفلک نمیدونست اگرنه اینجوری نمیکرد. نه اصلا ایشون آقای رامین جلفایی کلن یکی از دوستای صمیمی خودم، شوخی میکنم ما کلن با همیم همیشه تو تمرین ها، اصلا میاد مثلا بهم خیلی کمک تو وزکشی، تو تمرین، تو کمپ ها، حالا حتی مسائل مالی هم که باشه همیشه هست، یعنی دوست نیست، واسه من مثل یه برادره. من برادر بزرگتر ندارم، خودم برادر بزرگم تو خانواده الان دارم، الان شکر خدا رامین واسه من برای من مثل برادر بزرگ است. ان شاءالله که همینجوری پیش بره، رابطه نزدیک هم دیگه رو کمک کنین، موفق بشین. شیرزا جون در مورد برنامه که صحبت کردیم و گفتی که الان قدم بعدی بانتام ویت، کمربند قهرمانی اون، البته اینم بگم که UFC که هر سال حداقل یه بار میاد انگلیس، بعد تو حالا مثلا این قدم اول اینو ببری، واقعا آدم نمیدونه چه اتفاقی میفته. امکان داره دفعه بعدی که دوباره دارن میان مثلا بخوان کارتشون رو پر کنن و به تو زنگ بزنن. و همونجوری هم که گفتی الان اون آقای گرام بویدن اینجوری گفته که تو بزرگترین ستاره اینا، یعنی بدون شک آینده خوبی در انتظارت، همینجوری پیش برو، ان شاءالله همیشه موفق باشی. امکان داره سال دیگه یا بیای تو UFC، حتما نباید اونجا چمپ چمپ بشی. حالا هر چه خدا بخواد. آره دیگه بستگی داره چی بشه، مشکل نیست، ما آماده ایم. حالا تو UFC بمونی بریم UFC کشوز بمونی فرق نمی کنه. من کلا به کرای من قول دادم، گفتم برای من اگه نرم UFC سالتو بیت میزنم. گفت آقا میفرستم آقا بی خیال ماشو. گفتم نه من کمرو بگیرم میام بیرون بیاد سالتو میزنم. میگه من فرار میگم نمیشه اصلا. شکر خواهی کم با هم شوخی هم داریم، مثلا اون الان مشمکر خیلی خوبی هم هست، ولی چون من الان با رابطم یکم با حبیبی نام خوبه، نمیدونم حالا با علی عبدالعزیز ببندم با اون ببندم یه ذره چیزاش مونده نمیدونم، ولی احتمال زیاد با علی عبدالعزیز هم ببندم. آره دیگه، حالا هرچی صلاحیت، امیدوارم همون پیش بیاد. آقا با امیر چی بگو، مثلا بگیم امیر بیاد فینال، بیاد سر کمربند اونجا فلای ویت رو ببره واسه اولین بار، مثلا میگه دو تا ایرانی مثلا سر فینال کیج واریرز سر کمربند هستین یا نه؟ اگه اینجوری باشه من میرم خونه امیر کمربندشو برمی دارم فرار میکنم.
مبارزه نمی چرا؟ کنه. آها نه، ولی خب آره، حالا ایشالله اونجا سر اون داستان هم بحث میکنی. ولی من متوجهم. کلا داشت اگر راستش رو بخواد نمیخوام با ایرانی ها مبارزه کنم، ما با هم همه با هم برادریم، اصلا واسه همی دوست ندارم مثلا با هم وطن مبارزه کنم و کلا حالا تا جایی که بتونم با مسلمان ها مبارزه نمی کنم، چون دوست ندارم مثلا با برادر مسلمان هم مبارزه کنم تا جایی که شیرزاد بی بتونم، خیال، بابا بی خیال شیرزاد، باید تا جایی میدید که چند تا بتونم. فایتر مسلمون هست، آدم که نمیتونه تا اون. میدونم میدونم واسه هم میگم تا جایی که بتونم سعی آره میکنم، آره اگه نشد بیست کار کنیم. ولی ببین حالا دیگه خودتون بهتر میدونید. برزیلیا، من یادم برزیلیا از جایی که برزیلیا کلن فکر میکنم بیشترین تعداد فایتر رو مثلا دارن، یعنی از اون زمان قدیم دوره پراید و اینا مثلا پر برزیلی بود اونجا، چون که خیلی زیادن اینا، خیلی جا با هم دیگه میخوردن، با هم دیگه مبارزه میکردن. خب ولی خب حالا چون که مثلا ما ایرانی ها شاید فایترهای خیلی زیادی نداریم توی اون سطح بالا، حالا متوجهم بعضی وقتا به ندرت از این اتفاق میافته که مثلا حالا دو تا ایرانی به هم بخورن و اینا، ولی اینجا مثلا گفتیم فایترهای مسلمون، من دوست دارم بری مبارزه کنی، حالا دیگه این منم دیگه، چون که من دوست دارم بیای ببری، نه اینکه درسته. ولی میدونی مشکل این هم هست که مثلا میگم بستگی داره، مثلا من کی باشه. تو تیم داغستان، آره تو تیم داغستان برم مثلا فردا مثلا من با تاجی مبارزه کنم، مثلا تاجی حریف تمرین من، فردا برم با تانبوید با عمال مبارزه کنم، نمیشه دیگه، ما با هم هم تیمی بودیم. درست. مثلا من تو باشگاه برقی مثلا داغستان رفتم اونجا بازی کردم، تو ایکی مثلا تمرین کردم، نمیشه مثلا با هم تمرین کردیم. درست. بستگی داره آره. کی باشه آقا. بله بستگی داره کی باشه. بله ببین اولندش که اینم بگم، من اینو شنیدم آقا، اینو بگیم بعدش بریم وارد چیزای بهتر بشیم، یکم جالبتر. دستت گچ گرفته، دست تو هم فایت اول ترک برداشت، اینم بله بگو واسه بله همه، چون من اینو شنیدم. بله تو راند اول بود که با ونزی بازی میکردم، یادم یه هوک خوابوندم، حالا نمیدونم توپ وقتی بود تو ترانگل بودم یا وقتی بالا بودم، یه هوک خوابوندم قشنگ حسش کردم، یعنی حالا تو اون گرمی توی اون چیز بازی هم که حسش کردم، یعنی درد خیلی درد داشت. تا ران تموم شد رفتیم اون طرف، نگاه کردم اصلا دستم از جام اومده بود، اصلا از چیز بهش میگیم دیگه، از جام اومده بود بیرون، یعنی اینجوری نه اصلا اینجوری بود. بعد بازی دیگه همونجا، حالا شکر خدا جیمی اونجا بود، مربی هد کوچ همونجا بود، چیز کرد آور سر جاش، یه ذرم یخ گذاشتم روش تو این چیز دیگه، مجبور شدم مبارزه کردم. بعد مبارزه که شکر خدا بازی رو بردم رفتیم بیرون دیگه، اونجا دیگه داداش درد داشت. اونجا دیگه دردش خیلی زیاد شد، داشت چیزم میشد، بزرگ میشد، سیاه شده بود. حالا باید مدیکالم رد میکردم، رفتم اونجا چون بعد مسابقه باید بری چیزه مدیکالم رد کنیم، پزشکی رو رد کنیم. اونجا رفتم دیگه گفتن انگشت سیاهشو، گفتم مشکلی نیست، فقط یه ضربه کوچیک خورده، اونم دست میزدن. بعد دروغ میگفتم چون اگه اینجوری بود نمیرسیدم فینال. گفتم مشکلی، گفتم نه اشکالی ندارم، اصلا تو داغله وجودم میخواستم یه مش بخوابونم تو صورتش، اینقدر درد داشت. اونجا دیگه رد کردیم دیگه، خیلی سخت بود، ولی دیگه شکر خدا با یه دست دیگه تونستم اونا کشتی بگیرم دیگه، قشنگ کنترلش میکنم. تو این با این انگشت خیلی درد داشت، چون دقیقاً این انگشتم حالا نمیتونم دیگه، حالا باش مشتم قشنگ بخوابونم، همین که مثلا قدرال خدا چی بهش میگن دست گرفتن کشتی هم نمیشه، ببین مثلا نمیتونستم این دستم هم قشنگ بگیرم که جمعش کنم. ولی دیگه شکر خدا با یه دست دیگه دوتا بازی رو بردیم، این دیگه خودش یه جورایی یه قوت قلب شده واسه خودم هم که باریکلا باریکلا. نه همونجوری که اول ویدیو گفتم، میدونی حرف زدن یه چیزه ولی عمل کردن یه چیز دیگه است. حالا قبل از اون با من صحبت میکردی اینا اون ویدیو که اینو میبرم برنامه هم اینه، بعدش مثلا برم قهرمان اونجا بشم، ولی خب قشنگ اومدی عمل کردی، دمت گرم شیرزا جون. حالا خیلی در مورد کلاس های وزنی صحبت کردیم و اینا، فلای ویت و بنتم ویت و اینا، و همونجوری هم که میدونی الان تو همین تو که خونت لندنه، واسه این UFC هم نرفته بودی منچستری جایی، نه فقط داشت از تلویزیون دنبال میکردی؟ بله از تلویزیون دنبال میکردم. خب بعض مشکل نتونستم برم. خب پس در جریانی که این محمد مکاوه و از UFC یه جورایی انداختن بیرون دیگه، بهش قرارداد جدید نمیدن،
حالا خیلی جا خب به نظر من تقصیر خودش هم حالا هست، اون چیزایی که دیدیم و میگن و اینا، ولی خب یه حرفی هم که زد جالب بود محمد مکایف، که میگفت که اولش اومد گفت که چون که UFC از سبک مبارزه من خوشش نمیاد، من خیلی کشتیگیری مبارزه میکنم، خیلی تیک داون میگیرم و اینا، گفتن که اصلا don't shoot، هی بهم گفتن don't shoot تو این فایت جدیدت مقابل کپ، اینجوری بهش میگفتن دیگه، خودش اینجوری گفت. و از جایی که چی میگفت، میگفت UFC فلای ویتا رو زیاد نمیخواد، چون که حالا نمیدونم یادته یا نه، نزدیک 5 سال پیش اینا وقتی با. که دیمیتریوس جانسون هم حتی قهرمان بود، وقتی که رفت وان چمپیونشیپ دیگه میگفتن آقا میخوان دسته فلای ویت رو ببندن تو UFC، اینجوری شایعش بود، ولی خب بعدن دیگه نگر داشتن، یکم جذابتر شد و یکم کلکل رو انداختن و هنری سعودو و تی جی دیلاشا و اینا، تا دیگه رسیدیم به امروز. ولی محمد مکایف میگفت که آره، چون که اینا دسته فلای ویت رو خیلی زیاد قبول ندارن و سبک مبارزه منو دوست ندارن، دیگه نمیخوام به من قرار داد بدن. که حالا بعدن در اومد که چیزهای دیگه هم بوده. این چیزها رو که میبینی و میشنوی و اینا، آیا آینده رو توی بنتم ویت میبینی، توی UFC، یا مثلا با خودت میگه اگه من رفتم UFC، رفتم وارد فلای ویت شدم، باید سبکمو عوض کنم، یکم بیشتر سر و پا مبارزه کنم، کلا نظر در مورد همه این چیزها چیه؟ در مورد خب از چیز شروع کنم، از مکایف. مکایف حالا به نظر من چیز میگفت، یعنی یه جورایی نمیدونم دروغ میگفت چی بود، چون احساس نمیکردم شما خیلی کشتیگیر تو اصلا توی UFC اصلا ربطی نداره، قهرمان ها مثلا آقا اسلام مخاشفی اینا، حبیب مثلا، عمر، حالا تاجیر، خیلی از بچه ها کشتیگیر اصلا ربطی به کشتی نداره، چون ما داریم MMA بازی میکنیم، MMA میکس مارشال آرت، مبارزه ترکیبی، من بوکس بازی نمیکنم، اگه بوکس بازی کنم میرم دیگه حالا تو کمپانی خودش بازی میکنه، تو UFC بازی کنم. به نظر من یه بحث داستانای دیگه، حالا قرارداد بوده، حالا اینکه خودش رفتیم منیجرش رفته و PFL صحبت کرده، نمیدونم در گفتن چقدر میگیری فلان، مثلا از این شایعه ها شاید به گوش دانا وایت خورده، خوشش نیومده. من فکر میکنم از اون لحاظ فرق میکنه مادمون، چون فکر نکنم به خاطر استایلش باشه. دوم در مورد وزن، حالا وزن و اینا رو که خودم بگم، من خودم کلا تو این دو تا کمپ یعنی تو یه سال دو سال اخیر کلا رو استرایکینگ هم کار میکنم، بیشتر دارم رو سرپا کار میکنم، کشتی میگیرم ولی خیلی کمتر دارم تمرین میکنم، تا اینکه کاری کنم که به قول خودتون یه سلاح دیگه به انبار مهمات اضافه بشه. خب ولی میدونی واسه کشتی وقتی با داخل قفس میشی یه ذره فرق میکنه، اونجا استرس بالاتره. من مثلا اصلا که میخواستم یه ذره حالا شکر خدا اینجوری که نشد، چون میگم میخواستم انتقام بگیرم، میخواستم یه جوری بزنم که ناکاتش کنم، ولی اصلا دست خود آدم نیست. تو که وقتی یه ضربه میخوری یا مثلا جایی درد میکنه یا یه ضربه فشار بهت میاد، میری رو همون ستالی که قبلا داشتی، اصلا دست خودت نیست اونجا که راحت تری. بله دقیقا، مثلا میری اونجا، تو میدونی مثلا کشتی از اون بهتره، اونجا مثلا مغزت میره کشتی، نمیتونی مثلا سرپا کار کنی. و اگر نه، من خیلی سرپا دارم کار میکنم، الان هم دارم کار میکنم، مثلا پلان چیدم برم AKA تو آمریکا، اونجا تمرین کنم، مثلا خیلی دارم روش کار میکنم، دارم اشتراکینگمو بهتر کنم، ولی باهاش زیاد راحت نیستم، فقط باید حالا اسپارینگمو بیشتر کنم. میگم دیگه، من کلا هر چی که تو رکوردم هم هست بازیای سخت بود، مثلا یه دونه سیال لشکری هم نبوده بیارم هم مثلا توش اشتراکینگم توش مثلا چیز کنم، چی بهش میگه، یه چالنجی رو کنم ببینم چه جوریه، کار میکنه کار نمیکنه. من تو مثلا اسپارینگ های مویتا که میدونم فقط مویتا بازی میکنم قشنگ میزنم، مثلا مویتا قهرمانی UK تو مویتا تو وزن 66 کیلوگرم هم مثلا تو باشگاه ماست تمرین میکنم، من میزنمش تو مویتا میزنمش، ولی وقتی که میاد تو MMA داخل رینگ به خصوص مثلا کیج وریرز یه ذره سختم میشه، باید یه ذره باهاش راحت تر بشم. از اون لحاظ بس وزنم که بگیم، من همیشه اینجوری فکر میکنم، همینجوری هم رفته تو مغزم، من شیرم، تو داخل جنگل داداش فرق نمیکنه کی بزرگه، کی سریعه، کی درازه، اگه اینجوری بود فیل با فالشای جنگل میشد، اگه به درازی هم باز زرافه میشد، شیر سلطان جنگل، من سلطان این جنگلم، کسی نمیتونه منو متوقف کنه. من همش حالا فلاوید باشه، بانتنوید باشه، فدوید باشه، حتی لایویت هم باشه، همشون رو میزنم، اینجوری فکر میکنم، هیچ کی نمیتونه منو متوقف، من اینجا سلطانم، من اینجا حکومت میکنم، اینجا پادشاهی منه.
ایوالا ایوالا، همینجوری هم باید باشه، همینجوری پیش برو آقا، هر جا که راحتی مبارزه کن. من فقط یه حرفی زدم، میدونم این ادوان خیلی چیز خوبی بود گفتی که همه متوجه بشن، چون که شاید خیلی به این چیزا فکر نکنن، میدونی آدم مثلا میگه همش داره کشتی میگیره، ولی خب وقتی که اون که داخل قفسه دیگه باید اونجایی که میتونه باید بیاد فایتو ببره دیگه، نمیتونه که بیاد علی که ریسک کنه و اینا. دقیقاً مثلا داداش، مثلا از اینم مثلا نگاه کنی، من الان اگه انگشتم اینجوری نشده بود، من تو ماه دیگه دوباره مبارزه میکردم، مثلا احتمال داشت دسامبر دوباره مبارزه کنم، برم یو اف سی یا تابستون بشم. الان من از یه مبارزه افتادم به خاطر سی انگشتم ضربه خورده. مثلا همین داداشمون آقای امین ملکو مثلا بازی قراری مثلا زخمای زیادی برداشت، اصلا از اون به واسه ندیاس، مثلا ندیاس نگاه کن، یه مش نسیلی بهش بزن قشنگ صورتش باز میشه. چرا؟ چون زیاد مثلا تو درگیری بوده، مش بزنه تو هر با که صورتت باز میشه تو سه ماه چهار ماه میخوابی. ما این دیگه چیزه، این بیزنس منه، این شغل منه، این سرمایه منه. اگه بیام مثلا اینجوری خرابش کنم، بینیم بشینه، صورتم بشینه، دیگه ناکات بشم، دیگه تموم میشه. باید دیگه مراقبم باشیم. نه اتفاقا نه، درست میگی آقا، قرار که نیست که بیای سر کمربند بی ام اف مبارزه کنی، بزنی خودتو در و داغون کنی که آره آقا، تو بیا اول سالم برس به یو اف سی، بعدن اونجا هم ان شاء الله بزن بزن. آره اونجا حالا به جای خوب خوبش میرسم اونجا ان شاء الله. بعد آره حالا همین هم که داریم میگی، آدم باید اول فکر سلامتی خودش باشه، سعی کنه اصلا ضربه ای نخوره اونجا بیاد. همین دیروز فایت عمر و کوری سنت هیگن، عمر اصلا ریسکی، یعنی خیلی فایت قشنگی انجام داد، ولی از این لحاظ دارم میگم که مثلا تیم اینا یه چیزی که فرقی من بین عمر و حبیب میبینم، چون که میدونم حالا شما رفیق اینو با هم تمرین کردین و اینا، میدونی حبیب اولندش که حبیب خیلی کشتی بیشتر همش رو کشتی بود، ولی حتی وقتی که تیک داون میگرفت و اینا، حبیب خیلی یه حالت وحشیانه داشت، یعنی وقتی که میرفت گراوند اند پاوند واقعا میخواست فایتو تموم کنه حبیب، اینجوری بود درست. ولی الان مثلا این اسلام مخاچف هم واقعا الان آدم نمیتونه از مثلا اسلام هم بدش بیاد، چون که خیلی فایتر کار درستیه، اون همیشه میره واسه فینیش. عمر اولندش که حالا شاید به خاطر این بود که نمیخواست این فایت ریسک کنه، عمر یه فایتریه که میخواد بیاد فقط ببره، حالا چجوری میگن، یعنی نمیخواد بیاد الزاماً بیاد فایتو تموم کنه، میدونی به خاطر همین میگم یکم محتاطانه بود. یعنی کل فایت دیروز همین حرفی که شما زدی، حالا شما با هم رفیقی میخواستم یه مقدار در مورد عمر هم ادامه بدیم، عمر مثلا قشنگ یکم سر و پا مبارزه میکرد، ولی در نهایت یه زیرگیری میکرد، یه کاری میکرد، اونجوری راندو میبرد و اصلا هیچ ضربه نخورد، صورتش هیچ خراشی نیافتاد. نظر در مورد فایت عمر چی بود؟ به نظرت اصلا باش صحبتی کردی؟ چون که قبلا شما با هم تمرین کردین، نظر در مورد فایتشون چی بود؟ بعدا قرار دوباره ببینیش، باش تمرین کنی، چجوری برنامه تون؟ خب از بازی شب شروع کنم. من خیلی سوالای طولانی میپرسم. نه مشکلی سرداش در خدمتیم. عمر دقیقا گیم پلانی که داشت کار میکرد اونا چید، یعنی قشن ما خودم که داغستان بودم میگفتم دیگه تو مسابقه قبلیم، صبح کلن کشتی گراپلینگ، بعد زورام شترایکینگ میدیدم، مثلا قشن با مربی شترایکینگ اسمش رو یادم رفته اونجا کار میکرد، مثلا من میدیدم حالا لایف هم میذاشتم بعضی آقا بچه میدیدم، خیلی رو دیستیندش کار میکرد، تو فاصله خیلی داشت کار میکرد. باهاشم که صحبت میکردم بیشتر گفت واسه ضربات پا. خب اونجا تو بازی فهمیدم منظورش چیه، مثلا زیاد از پاش استفاده میکرد، میخواست مثلا حرفیش که میخواست پا بزنه، یا میگرفت یا چکش میکرد. یعنی یه جورایی با گیم پلن میرفت جلو، یعنی میخواست، حالا اینم میخواد بذاره که مثلا خیلی میگم مثلا این پسرموی عبیبه، مثلا عبیبه، میدونی اینا حالا نشون نمیدم، ولی کلن انسان یه جوری مثلا نمیخواد زیر سایه یه نفری باشه، میدونی میخواد یه ذره یه استایل هم واسه خودش بسازه، مثلا بگم مثلا فرض مثلا اسلام، مثلا خیلی میگه اسلام مخاشب مثلا از حبیب بهتر، مثلا سرپا بازی میکنه، خاک میکنه، مثلا نمیخواد بگن این حبیب دومه، میخواد مثلا کسی باشه بهش بگن عمر نومگه مدوف، نه حبیب دوم، یه جوری اینجوری هم استایلش هم هست، من میفهممش. و واسه رفتن اونجا هم بله، یعنی الان خودم فقط مونده تا یه هفته دیگه دستم از کش بیرون بیارم، دارم رو
کنکشن هم صحبت میکنم که اگه بتونم ویزا امریکا رو بگیرم واسه اینکم میرم AK اگه خدا قسمت کنه. اگه نشد ویزا رو نتونستم بگیرم میرم داغستان تو کمپ عبیب میرم اونجا دوباره تمرین میکنم. یه چیزی دیگه هم بگم در مورد بچه ها استایلشون، چون در مورد حبیب هم صحبت کردی، حبیب کشتیگیره، خب کشتیگیر آزاد زیاد کار کرده است. به نظر من اسلام سامبوکاره، یعنی اگه دقت کنی مثلا وقتی حبیب میره واسه خاک خیلی پایین میره، خیلی پایین، مثلا داستین هم اینو میگه، واسه همین کسی نمیتونه مثلا خاکشو بگیره. اسلام مخاطش بالاتر نه، یعنی مثل کشتی فرنگی یا سامبو. عمر هم یه جورایی مثل جودوکاره، یعنی مثلا تکنیکای مثلا من بیشتر باهاش اسپانیایی نداشتم، یه جورایی بیشتر جودو کار کرده، از تکنیکای جودو زیاد استفاده میکنه. ولی حبیب همیشه هم میگه، میگه من جودو رو بیشتر دوستم، ولی من خدایش ازش ندیدم ندیدم مثلا حرکت جودویی انجام بده. یکی دو بار دیدم تو مسابقه، ولی بیشتر حتی وقتی به خودش هم به ما تدریس میکنه مثلا دو خم یه خم اینا بیشتر کشتی بود. خودش هم میدونه کشتی چون ما پایین تر میریم یه ذره سخت‌تر واسه دفاع کردن، قشنگ‌تر هم واسه، یعنی یه جورایی بهتره واسه حساب میشه. مثلا کشتی ها میفهمم چی میگم، قشنگتر میتونم کنترلش کنم، خستش کنم و تموم کنم. ولی حالا بالاتنه یه ذره بیشتر، مثلا دردسرش بیشتره. بله، میدونی که حبیب هم یه باشگاه داره تو ابوظبی الان هم بله. که من فکر کنم یه مقدار مشکل داره، اصلا نمیتونه بره کلا داغستان. بله. میدونی. و یه چیزی هم همینجا بهت بگم، الان گفتی که من شاورم آمریکا اگر بهت ویزا دادن ایشالله خدا خواست برنامه پیش بیارن با سین کم، گفتی میخوای بری آمریکا یا بری داغستان. من دارم اینو میخوام بهت بگم، یعنی اگر بری داغستان اونجا اولش که الان نه حبیب اونجاست، بعدش هم تازه عمرینا الان آمریکا فکر نمی کنم باشن، چون که عمرینا اینو میخوام به خاطر این بهت بگم، البته شاید اون موقع اونجا باشه، چون که عمر میگفت که بعد از همین فایت میگفت که من میخوام برم فایت شانومالی و مرابو ببینم توی اسپیر، یعنی میخواد بره اونجا، چون که میخواد مثلا اونجا از نزدیک فایتشون رو ببینه، میخواد بره اونجا احتمالا تو AKA. خب حالا دیگه حتما خودت دیگه تو اون موقع باشون با هم دیگه تنظیم کردین. آره ولی خب باشگاه حبیب تو ابوظبی به نظرت بهتر نیست؟ یعنی مثلا به جای اینکه بری بیشتر اون مهمه یا حریفای تمرینی؟ البته دوتاش مهم هم، ولی بیشتر کدومش مهمتره؟ به نظر من حالا مربی خودش یه چیز دیگه است، یه جورایی مثلا مربی تو گیم پلان، تو استعداد، تو کار کردن، ولی عریف تمرینی داشته باشی دیگه هیچی. یعنی به نظر من عریف تمرینی خیلی هم مهمه. درسته حبیب نمیتونه بیاد تو داغستان، ولی ما تو داغستان اسلام رو داریم، مربیایی که به حبیب تدریس کردن رو داریم، کسایی که مثلا با حبیب تمرین کرده اومدن بالا رو داریم. بستگی هم داره تایمش کجا باشه. مثلا واسه من داغستان یه جورایی بهتره، حالا چه از نظر مثلا هزینه و اینا، چون پولش میذارن کمتره، میتونم قشنگتر اونجا باشم، دوستای بیشتری هم دارم اونجا، مثلا واسه کشتی اینا ذره بهتره. ابوظبی مثلا الان تو عمرم که داشتم نگاه میکردم همه حالا نمیدونم نتونسته بودم برن، بس ویزاز بس چی بود ندیدم، یعنی بچه‌هایی که باش تمرین میکردن، حالا من کسوم مثلا تاجی یا 7 تا 8 تا بچه دیگه مثلا باش تمرین میکردیم، هفت تمریناش نتونسته بودم برم، یعنی فقط تاجی اونجا بود، عثمانم که دیدم، با کسومم که صحبت کردم، یعنی تقریبا از تیمی که تو داغستان بود 6 نفر رفته بود از هفت تمرینای خودش، فقط عمر، چون 20-20 تا داشتیم، 20-25 تا هفت تمرین داشتیم. ولی میگم مثلا همه نرفته بودن، حالا به خاطر بعضی مسائل نمیدونم، من باید بعدم بپرسم. بستگی هم داره بچه ها کجا تمرین کنم. مثلا من الان اون موقع برم داغستان مثلا عمر نباشه، عثمان نباشه، اسلام نباشه، دیگه به درد من هم نمیخوره. من یه باید یه جوری میخوام، میگم دیگه یه جوری میخوام تنظیم کنم، حالا چه تو AK با عمر اونا با بچه ها بازی کنم، یا برم داغستان با اسلام اینا تمرین کنم، چه خیلی دوست دارم یه ذرم با اسلام کشتی بگیرم. اسلام یعنی اون موقع اونجاست؟ اسلام بله، اسلام دیگه مشکلی نداره، اسلام تو داغستان هست الان، نه ولی قبل مسابقه کلا تو باشگاه بود. باشه ببینم، اسلام اکتبر نوامبر همون موقع، باور کن همون موقع فایتش با، البته خب الان خبر رسید که اسلام مخاچف مصدوم شده مسکه دستش. بله دستش. وگرنه قرار بود همون ماه نوامبر یا اکتبر اینا اونم مبارزه کنه، یعنی با ساروکن اینا. این یه خبر خوبه و بدم هست،
چون اسلام الان داره تدریس میکنه واسه ما، خوبه داریم از چیزاش تجربهاش داریم میگیریم، یعنی داریم یاد میگیریم. تو زمین باشه میتونیم باش کشتی بگیریم، از زیاد بهمون تدریس نمیکنه، ولی الان با دستش هم فرق نمیکنه میاد. مثلا من پریروز بود با شامیل داشتم صحبت میکردم، شامیل که از دوستان تو باشه حبیب باش صحبت میکردم، واسه لباس اینا فرستاده بودم، مثلا طرف گرفت دیگه مثلا اسلام اینا، مثلا بچه اونجا سلام، مثلا دیدم داشت اون تدریس میکرد چون دستش ضربه خورده بود، داشت قشنگ کلاس رو سپرده بودم به اون. من مثلا از کلاس دو نفر خیلی خوشم میاد الان که مثلا خودم دیدم، یکی کلاس عثمان برادر کوچیکه عمر، یکی کلاس عبیب، این دوتا خیلی مثلا کلاسشون خیلی خوب بوده، خیلی هم واسه من اینترستینگ، یعنی جالبه، میخوام ببینم اسلام چه کار میکنه. آره واسه همین مثلا دوست دارم برگردم ببینم مثلا از اسلامم، چون میتونم من یه جورایی مثلا مربیم آقای رضای شکری، اول مربیم تو ام ام ای، یه قهفه قشنگی زد گفت فایتر باید، یعنی مبارز باید تو ذهنش خیلی زرنگ باشه، مثلا من تکنیک حبیب یه چیز خوبش میگیرم باید بگیرمش، یعنی بگیرم بندازم تو جیبم. مثلا من از عمر یه چیز یاد میگیرم، از اسلام یه چیز یاد میگیرم، میخوام الان که جوونم مثلا 23 سالمه قشن بیشتر یاد بگیرم و بیشتر تو آینده ازشون استفاده کنم. ایوال همینجوری هم باید باش، همینجوری هم که میگی تا جوونی همینجوری باید جای جدید رو امتحان کنی، بری چیزهای جدید یاد بگیری. لوک راکولد قهرمان سابق یو اف سی بود، قهرمان سابق میدل ویت یو اف سی بود، تو باشگاه حبیبینا هم تمرین میکرد یه زمانی، تو همین باشگاه ای کی ای اینا همزمان چند تا قهرمان داشتن، دنیل کورمیه رو داشتن، لوک راکولد رو داشتن، حبیب هم داشتن، تازه قبل از اون کین ولاسکس هم اونجا بود. ولی این لوک راکولد مثلا دوست جونجونی اونا بود، تو باشگاه ای کی ای تمرین میکرد، بعد از یه مدت همینجوری گفت من میخوام برم فلوریدا، میخوام برم باشگاه اون هارد ناکس 365 بود اون موقع با آقای هنری هوفتینا، گفت میخوام برم اونجا تمرین کنم، هیچ مشکلی هم با ای کی ای ندارم، فقط میخوام برم چیزای جدید یاد بگیرم. بعد از یه مدت اونجا رو ول کرد رفت باشگاه مایکل بیسپینگ، اینا مایکل بیسپینگ دشمن خونیش، خب رفت با دشمن خونیش مبارزه کرد، تمرین کرد که فقط چیزای جدید یاد بگیر، یعنی آدم باید جای زیادی بره، چیزای جدیدی یاد بگیر. آقا یه مقدار در مورد فایتای منچستر، الان خسته هم میشه خیلی زیاد صحبت کردیم و اینا، ولی خب بچه‌ها دوست دارن دیگه. آقا فایتای یو اف سی 304 عمل کرده، بذار یکم بیشتر در مورد محمد مکایف صحبت کنیم. آقا من اینقدر تنهایی صحبت کردم کف کردم، بذار میخوام با یکی صحبت کنم آقا. به هر حال آقا این محمد مکایف، الان تو گفتی که یه چیزی گفتی در مورد پی اف ال یه شایعه ای بود، ولی اونجوری نبود، اونجوری من فکر نمی کنم بود. محمد مکایف یعنی عاشق یو اف سیه، میخواد اونجا بمونه، اصلا بحث این نیست که خودش هم بعدا اومد گفت که نه و اینا، ولی یه شایعه ای بود. اون جیک هدلی رو که میشناسی؟ بله. اون دیدیش جایی؟ یا فایتر انگلیسیه؟ بله. واسه دوستایی که نمیدونن جی بی تاپ تیم هم کار میکنه، تمرین میکنه. اسمش چیه؟ تو هم جی بی تاپ تیم، همون باشگاه وزلی مایا. جی بی تاپ تیم، جی بی تاپ تیم برای تو لندن. بله. اون خیلی کلکل داشت با این محمد مکاوه، چند دفعه هم گفته که آقا این پشت صحنه هی میاد، مثلا میان چند نفری میریزن روم، مثلا میخواد با هم دعوا کنه، میگم آقا ما که فایتریم، شاید مثلا قرارداد امضا کنیم بریم حداقل تو کیج با هم دیگه دعوا کنیم و اینا، ولی این یه شایعه ایه. مثلا این استیو ارسگ، هم استرالیاییه که سر کمربند قهرمانی با پانتوژا مبارزه کرد، یه فایتر استرالیاییه که سر کمربند قهرمانی فلای ویت تو برزیل با پانتوژا مبارزه کرد، اینم یه مصاحبه داشتم ازش گوش میکردم، میگفت آره این شایعه هست که مثلا این محمد مکاوه پشت صحنه شاید به بعضیا گیر بده، نمیدونم چند نفری بریزن تهدید کنن اینا. بعد اینجا میدونی داستانش چیه شیرزاد یا نه؟ چه تو حقیقتش زیاد نمیدونم. میدونم محمد مکاوه اسرائیلی مثل مار میمونه، میدونی مثلا خیلی زیرابی میره، مثلا من قشنگ نگاه میکنم، مثلا دیدم مثلا تو داغستان، مثلا دیدم مثلا منچستر هم دیدم، صورتی که میبینی مثلا صحبت میکنه خیلی آدم قشنگ خوش‌زبون، قشنگ یعنی قشنگ صحبت میکنه، از یه طرف که میبینه خیلی اصلا منحرفه. شیرزاد عکس رفت. آها
بگو. درسته درسته. تو داغستان آقا حالا عکست رفت. میگم دست نزن به تلفن. نه دارم بهم زنگ میزنم. حالا ازشم بهت نمیدونم چون خیلی کرکر میکنه. خیلی خیلی مشکل دار. تو داغستان با دو سه تا از بچه های فکر کنم با باشگاه اسمش چی بخدا. همون باشگاه اون که چشم نده اشاره بودی با اونام خیلی دعوا داشت. من اونجا بودم مثلا میدیدم. اسم باشگاه اونا چیه؟ به خود یادم رفته. خوب. یعنی اسمش خیلی عجیبه. خیلی عجیبه. آره با اونا مثلا کرکر داشت. میگم دیگه این که نگاه میکنی اصلا آدم خوبه ولی از اون طرف خیلی کرکرینا داره. من بعید نمیدونم. یعنی میدونم که تقصیر خودش هم هست. این که 100% تقصیر خودشه چون خیلی بهونه میگیره. میدونی که چی شد؟ آقا اینا تو با این مانل کپ توی یو اف سی پی آی توی لاس وگاس اینا یکم با هم حرفشون میشه. آقا اونجا با هم دعوا میکنن یا حالا هرچی، بعد با هم آشتی میکنن. بعد توی انگلیس آقا این اومده، بله اومد توی انگلیس رفته تو هتل فایترا بهش میگه که میخواسته اینجوری چند نفری بریزن سرش، ولی میگفت که آقا من نمیتونستم بهش نزدیک بشم. بهش گفتن داش بیا یه عکس بگیریم چون که مانل کپ هم جدیدن مسلمون شده. خب بیا که مثلا بیا سولیداریتی نشون بدیم، با هم دیگه متحد باشیم برای مسلمونای دنیا و اینا. اینجوری گولش زده که تو میگه زیر آبی زد و اینا. بعد بهش گفته بیا با هم عکس بگیریم و اینا. عکسو باش گرفته، بعد ساکر پانچ بهش زده، داشته میرفته از پشت بهش زده. یعنی فکر کن داره از پشت میزده بهش مش زده. یعنی اصلا بدبخت حواسش نبوده. بعد تو مثلا بگو بعدش هم ریختن سرش، میفهمی؟ بعد اصلا خیلی بده. بعدش هم هنوز هم داره میاد میگه که یکی آمده معذرت خواهی کرد و اینا باد I had to do it، یه چیز اینجوری اصلا خیلی مجبور بود. میدونه یه جورایی میخواد فاز چیز بگیره. نیک دیازی ناستم میگه من گنگسته هم فلان اینا. از اینو شاید درک بگاشم. میدونه از این فازا خیلی زیاد داره محمد مقه. از یه طرف دیگه هم یه کوچولو بهش حق میدم ولی نباید اینجوری بزن. باید حالا هم تو کیش تلافی میکرد یه جورایی. همون بازی قبلش بود دیگه، اونجا که بهش کله زده بود از اون دیگه فرق میکنه. اون دیگه حقش بود. باید حالا تو کیش یه جورایی میزدش، یعنی ادبش میکرد نه غیر کیش. ولی دیگه این کاری که باش کرد دیگه نام ما بهش میگیم دیگه جامعه‌مردی نبود. خیلی بد زده بودن. به هر حال فایتش هم خیلی دیدنی نبود. حیف شد که پای انگشت مانل کپ شکست. شاید یکم دیدنی تر میشد، نمیدونم. ولی درست. فایتش هم خیلی باحال نبود. آقا کی بیشتر از همه تو رو ایمپرس کرد؟ اون شب تو بازی؟ اون شب کلا تو کل کارت تاماس بیدان دیگه. دمش گرم. میدونی بازیش خیلی خوب بود، خوشم اومد. اونها یکی دوبارم نزدیک دیدم، خیلی هم خوش اخلاقه. چون میدونم از کشوریس رفت اونجا. مثلا اصلا بازی کجا فکر کنم این بازی هم اونجا بود. این بازی هم که تو تورنمنت بودم کنار قفس فکر کنم اونجا دیدمش. اونجا بود بازی ها رو از نزدیک نگاه میکرد. فکر کنم اونجا بود. قشنگ یادم نمیاد دیگه. ولی میگم خیلی اخلاقش هم خوبه، آدم خوبیه. ولی ایمپرس هم کرد. بازیش خیلی خوب بود. اول قشنگ ناکاو. هیچ کی تو بال این بلال سر کورتیس بلیز نیورد. بلال چی؟ بلال خیلی بال بود. بلال یعنی... محمد یعنی دمش گرم. آره، یعنی من میگفتم لیون میبره. آره. همه دنیا تقریبا. یعنی ولی یه جا یکی دوتا ویدیو هم دیده بودم اصلا به این دقت نکرده بودم. آقا این با اسلام بازی کرد، با اسلام تمرین کرده. همون موقع که اسلام داشت واسه مبارزه داشتیم میکرد اینا با هم تمرین میکنن. خب اسلام و عبیب قبلا اصلا لیون ادوارز آنالیز کردن، اصلا یادم رفته بود. خب میدونن نقطه ضعف این بدبخت کیه. من اصلا لیون ادوارز مثلا بازیش نگاه میکردم، مثلا همه میدونیم کشتیش دفاعش خوبه ولی توی حالت وقتی که هر کی میره واسه خاک سرش میره طرف سمت راست خودش. مثلا من برم خاک مثلا سرم این طرفی باشه، این طرفی رو خیلی قشنگ دفاع میکنه دیگه. ولی اون طرفی رو کسی امتحان نکرده بود. میگم این بچه‌ها خیلی شیطونن. امروزش خیلی خوبه. اگه دقت کنی دقیقاً بلال این کارو میکنه. یعنی هر بار که میره واسه خاک سرش طرف دیگه است. یعنی یه جورایی این نخ زیرگیری واسه لیون جدید بود.
یعنی نمیدونست چجوری اینو کنترل کنه، اشتباهی هم دفاع میکرد، چون باید کمرشون میچرخون طرف اون طرفی که کله بود، چون اصلا توی ام ام ای اینجوریه که بخواد دفاع کنی وقتی که کله این طرف باشه باید کمر قشنگ این طرفی بچرخونی نه اون طرف. لیون ادوارز هم اگه دیدی اشتباه میکرد هر بار، واسه همین خیلی آسون، یعنی خیلی آسون خاکش میکرد یه جوری، یعنی یه کاری باش کرد اصلا انگار لیون ادوارز وقت کشتیگیر نه، اصلا ربطی داره کار نکرد. حالا ما که فایتر نیستیم ولی ربطی داره به این که چون که لیون ساوت پاه دیگه، چون که شاید یه چیز اونجوری باشه، مثلا تو میگی گفتی میرفت سمت از طرف چپ زیرگیر میکرد اینجوری گفتی دیگه، یا از طرف راست کلش، من منظورم کلش بود، مثلا کلش میشه میرفت سمت چپ، درست، وقتی که به خصوص وقتی که میه تو قفسا باش مثلا درگیر میشد، بله، واسه مثلا اونم کمرشو یعنی اشتباهی میچرخوند، باید کمرش اون طرفی میچرخوند، واسه اینجوری بود خاک میشد. آره منم به خودم پرسه گذاشت، چون که چپ گرده شاید بیشتر مثلا عادت داره یه طرف همیشه دفاع کنه، بعد امکان من همیشه دارم با خودم فکر میکنم، ولی خیلی خوب بود، خیلی خوب بود. بلال محمد یه عکسی گذاشت بعد از مسابقه، دیدی اونجا با کله آوردش پایین، مثل دانیل، آره نشوت هد شات دد، هم خنده‌دار بود هم آدم یکم دلش اینجوری. من از لیون هم بدم نمیاد، بچه بالیه، یعنی حالا من که نمیشناسمشون ولی خب بهش میخوره بچه خوبی باشه. به هر حال فایت قشنگی بود. لیون ادوارز حقیقتش خیلی آدم، چی بهش میگیم تو فارسی، یعنی بامرامیه. من بازیم تو چیز تو لندن بازی که با رولی ایونز داشتم با ویلزیه، اون مین ایونتش دوستش بود که تایتل فایت بود، اون واسه کورنرش اومده بود اونجا بود، من تو چیز بودم داشتم تو چنج روم خودم که گرم میکردم، مثلا دید یکی از مربی ها مثلا نمیدونم غذا خورده سی بود، مثلا حالتش خوب نبود، میاد سوزو میرفت توالت برمیگرد نمیتونه قشنگ واسم مثلا حالا میت هم بگیره، اون میت میگرفت، در این حاله مثلا دیون ادوارز اومد مثلا کمکم کرد تو گم کردن، مثلا میت میگیره به من میگفت برو خاک فلان کن، مثلا اونجا به من خیلی کمک کرد، دمش گرم، خیلی آدم خوبی بود، با مرام مثلا خیلی از این اخلاقش خوشم اومد، یعنی یه جورایی خاکی بود اونجا، مثلا بقیه رو میدیدم داشت با من کار میکرد، مثلا بقیه کارکنا میمدن باش عکس میگرفتن، قشنگ صحبت میکرد، امضا میداد، یعنی یه جورایی نمیخواد خودش رو بگیره، ولی میگم دیگه حالا این اخلاق با مبارزه خیلی فرق میکنه. بلال محمد هم همون روز که اینو هدشات داد و گذاشت دیدم دیگه منم پستش کردم، گفتم بزن رو استوری بزن منم بزنم، چون منم خودش از بلال بدم نمیاد، بلال فایتر خوبه، نه اینم باش تمرین نکردم ولی دوست دارم یه سالتو به اونم بزنم، ان شاءالله که خدا قسمت کنه. آره حالا ببینیم چیکار میکنی، ولی سخته، هر چی بلال گنده است ولی مشیرم ببینیم چیکار میکنی، ان شاءالله که همینجوری. آره خب تو تمرین دیگه الان که تمرینم الان چون که با ولکانوفسکی هم یه مقدار دعوا شده و اینا بلال، و چیزی که از بلال خوشم میاد اینه که راه طولانی رو رفت، خیلی اذیتش کردن، یعنی مثلا الان حالا دوست شما عمر، میدونی من بعضی وقتا به اینا گیر میدم و اینا، بیشتر به خاطر اینه، خب کارش خیلی درسته، ولی مثلا عمر تو مثلا کریر عمر رو مقایسه کن با بلال 10 تا برد پشت سر هم توی UFC، یعنی قشنگ هفت خان رستم هست ما فارسی میگیم، این 10 خان رستم و یعنی نزدیک 5-6 نفر آخر همه تو رنکینگ ها تو تاپ 10 بودن شیرزاد، یعنی همه اون هر 5 آخری همه توی تاپ 10 بودن تقریبا، ولی مثلا حالا بعضی، حالا فقط عمر رو نمیگم، اتفاق افتاده واسه کسای دیگه هم بوده، مثلا الکس پریرا هم مثلا حتی، یا شان اومالی هم همینجوری حتی، درست میگی، اینا مثلا یکی مثلا تو تاپ 5 زدن تموم شد، بهشون تایتل شات دادن، ولی اسمش چیه؟ بلال محمد واقعا اون راه طولانی رو تکه، به خاطر همین ارزش کارش رو خیلی بیشتر میکنه، میدونی زحمت کشید واسه این داستان، حقش بود. ما چورچنگولی شانسش هم گرفتن تو خونه لیون، حیف که اینا خیلی با هم دعوا دارن، یعنی خیلی خیلی هم بدشون میاد و اینا، کلا از
یعنی دو از امریکایی زیاد خوششون نمیاد، به خصوص به مردم لیورپول و منچستر از کی؟ زیاد خوششون نمیاد. از نمیدونم دلیلش هم من نمیدونم خدا وکیلی، از لیون؟ ولی این دو تا نه کلا از امریکایی ها خوششون نمیاد. بلال از امریکا بله اومده بود، بله بله من دیگه دقت میکردی بلال میخواست صحبت کنه، همه مثلا او میکشید مثلا میریختن روش. نمیدونم حالا من الان نفهمیدم چرا اینجوری هست. آره دیگه، حالا دیگه انگلیسیه دیگه، حالا آقای ادواردز هم تیمی مجتبی هم هست، مجتبی رو بیچاره حیف شد اون شب متاسفانه شکست خورد. اصلا دیدی مجتبی رو اونجا کلا اون چند روزه؟ حالا نه حتما شب فایت، من کلا هم تو بسکشی من که اونجا بودم چون مصاحبهش رو با شما دیده بودم، حرفاش خیلی مثلا قشنگ بود، آدم مثلا پسر گلی، خوشم اومد. من که رفته بودیم اونجا واسه کشی روز قبلشم، من دیدم اون من اصلا ندیده بود، من دیدم گفتم آقا من میرم پیشش اشکال چیه، من تلاش میشم از ما بزرگتر. من رفتم مثلا یه خوشبشی هم کردیم، با هم صحبت هم کردیم، نشستیم. خود مسابقه هم من یه جوری میزان کرده بودم که برسم، یعنی قشنگ 20 دقیقه قبل مبارزمون رسیدم اونجا، کارمو قشنگ تموم کردم اومدم اونجا. اصلا همون تو وقتی که اصلا میومد داخل اونجا بودم، خودم داشتم اصلا دست میزدم، حمایت میکردم، قشنگ کنار قفس داشتم مبارزه رو با شیشه خودم دنبال میکردم اونجا. ولی دیگه متاسفانه بازی رو واگذار کرد. دیگه چی کنم دیگه، بازی برد و باخت داریم، متاسفانه بازی رو واگذار کرد. آره حالا ایشالا اونم بر میگرده و دیگه برد و باخته دیگه، آدم نمیتونه پیش بینی کنه. آقا نظر در مورد این شارا چیه؟ اینقدر هی دارن تو، شما نظر تو شما دیگه فایتری آقا، شارا بودین نه به خاطر حرفایی که من زدم و اینو، اگه مثلا حرفای منو شنیده باشه این اصلا اینا رو کامل اصلا نادیده بگیر. مثلا فایتر نیستم من، فقط یه طرف دارم دارم نگاه میکنم، ولی خب میخوام نظر شما رو بدونم. شارا بودین اصلا تیمش هم کریزیه، خب تیمش اصلا کریزیه، تیمش هم دیوونه است. من آره خاطر اینو بهت بگم، مربیش من تو ترکیب بودم تو کو، یکی از کوه داغستان شام نرفتم بالا کو. خب وقتی داشتم میمدم پایین با دوستام انگلیسی صحبت میکردم، ما رو یه ماشین اونجا واستاده بود. خب حالا یه ماشین بود قشنگ مثلا در باز کرد ما رو صدا زد، خدا چی شد رفتیم دیگه. دید بهم گفت مثلا داشت با دوستم صحبت میکرد، بهش میگه آقا این انگلیسی مال کجاست، مثلا دیده ما داشتم انگلیسی صحبت میکردم، مثلا این لندنیه فلان فلان، تیشرتم که نوشته بود دیزل جیم لندن، چیزم کرد مثلا باهم صحبت کرد، عکس شار بودی بهم نشون داد. گفت اینو میشناسی؟ گفتم آره قطعا میشناسم. نگاه کردم گفت اگه دوست داری بیا باهاش تمرین کن. من گفتم از خودمم که پس چرا که نه. یه جورایی که داشتم تو باشگاه عبی تمرین میکردم، یه دو سه بار بهش پیام دادم، هی گفت نمیدونم شاراب بودین اینجا نیست فلان است فیسار است، نمیدونم داشت بهونه میاد. گفت آقا کاری نباشه بیا باشگاه. رفتم مثلا باشگاه شون مثلا دیوونه خونه، دیوونه خونه اون چی بود اونجا هم تمرین میکنه. رفتم مثلا اصلا مربی که میگه اصلا دیوونه، یعنی چه جوری مثلا اصلا از اون مربیایی نبود، مثلا حالا نمیدونم می‌خواست یه جوری اینجوری به ما نشون بده، مثلا مید میگرفت یه جوری مثلا مثلا زیاد صدا میزد، زیاد مثلا ادای مثلا مربیای تایلندی یا در میاد، یا مثلا ید مثلا دست مثلا دست حالا اینجا نه اینجا بوش میش بی مثلا به مش میزد لگن میزد، یه حالتی مثلا چی بهش میگن. حالا تو ایران هم اینجوری بعضی مربیا میبینی مثلا بی احترامی میکنه به مبارز، مثلا تدریس خوبی نداره، یا مثلا اشتباهاتو بد نمیگه میزنه، بعدن هم میگه چی شده یادش میره اصلا چی بود، یعنی میده یه اینجوری بود. تو باشگاهشون هم اصلا من اصلا کشتی ندیدم، من اونجا نگم کردن کشتی دیدم. من سه بار رفتم مثلا اونجا مثلا مید میگرفتن یا کسی اینو، اصلا کشتی نیست، کشتی چیه اصلا کشتی نمیگیرن. به نظر من دقیق حالا گفتی حرفای تو هم نگم، ولی باهات خیلی موافق بودم، یعنی این فکر نکنم تاپ تر رو ببینه اینجوری که دار میره جلو، اگه کشتیش روش کار نکنه، کشتیش بهتر نکنه. حتی تو داغستان هم کشتی آسون نیست، ولی اگه بخواد میتونه، اگه بخواد بره تو تیم عبیب یا بره با سعدالاف اینا با تمرین کنه، کشتیش خیلی اصلا فرق میکنه، میاد بالا، یعنی راه 6 7 سال میتونه تو 2 سال یا 1 سال و نیم بره، ولی بستگی داره خودش هم بخواد. درست درست.
ولی بله فکر نکنم اگه اینجوری ادامه بده نه هیچ، یعنی اصلا فکر خودتو بکن این با حمزه مبارزه کنه، اینا دیگه توی هم اصلا دیگه، حمزه با این خدا شاید حمزه اینو میکشه. آره اصلا نه، آره فایت اولش که اصلا با اون کیک بوکسره اون هی داشت خاکش میگن، این تازه این اولکسی شوک هم همچین سطح بالای بالای بالا نیست، یعنی میشه گفت اون سطح وسط فایترهای یو اف سی مثلا تو رنکینگ هاشون و اینا خیلی بالا نیست. آره آخه بابا این اصلا استرایکینگش هم اینقدر بالا نیست، من که میبینم میگم اصلا این با حمزه مبارزه که اصلا حمزه خاکش هم نکنی ناکات میکنه، این مثلا آره جوری نیست که بتونه بیسته، این قدم نمیتونه از دست داده، پاهاش خوبه بله ولی اینجا که مبارزات تکواندو نیست اینجا آره ام قشنگ تکواندو بیشتر. نه نمیدونم چرا اینقدر خیلی اصلا خیلی میدونی تو روسیه مخصوصا خیلی اینو چیز گنده میکنن، بعدش هم من دیدم یه مقدار بی اخلاق هم هست، یعنی مثلا قبلا فیلم ازش دیدم مثلا تو این مسابقه های جوجیتسو مثلا میبازه تپ میکنه، وقتی که فایت تموم میشه بعد میپره رو پسره میخواد بزنش، و مثلا یه جان تو یه پله برقی نمیدونم دیدی یا نه، یه پسر و یه دختر داشتم با هم صحبت میکردم، پسره اونو ماچ میکنه نمیدونم چیه، یه دوست دختر دوست پسر نمیدونم چی، اون دلیلش اونجا نمیدونم چی بودن اون چیز دیگه، اون اونجا شهر اسلامیه میدونی، مثلا شهرهای اسلامی بیشتر مثلا مسلمان ها بچه ها مثلا اخلاق خیلی هاش مسلمونه، دیدی مثلا بهش هم گفته تا جایی که من بودم مثلا داغسته مثلا تا اگه بهش گفته آقا این کار نکن زشته برو جای دیگه توی جا خلوت، طرفم دیگه خیلی بیشور بوده مثلا بهش گفته تو چه ربطی داره تو کی هستی من مثلا فکر من کنم هر چیزم کاری دارم بوده. میخوام بکنم. آها پس به خاطر این بوده. ولی آره نه من ببخشید میگفتی شما حرفتو بزن بعدم میگم. خواهش میکنم میگم دیگه واسه این مثلا بی احترامی کرده به اونم چون تو جمعم بوده بهش برخورده اونجا تا جایی بوده اون موقع هم نزده بودش، بی دختره خیال که بود. رفته بود بیرون آها چیست واشتاده بود که میاد بیرون اونجا عدمش میکنه، خب اونجا هم یکم نامردی زده شیر داد، یعنی از یهویی اومد اصلا ندیدش یهو پسره. اومد زدش. آره درسته درسته ولی اینم بگم شنیده بودم که اینا حتی مثل که قبلا توی باشگاه هم بودن، یعنی مثل که حالا علاوه بر این که اون پسره حالا به اون دختره گیر داده بود و اینا، فکر شنیده بودم که قبلا اینا تو باشگاه هم همدیگه رو میشناختن یا یه آشنایی اونجوری داشتن، حالا نمیدونم دیگه خدا نه میدونه. این شایعه است، این اصلا صلاحیت نداره، این پس اصلا تو عمرش هم چیز نبوده اصلا نه رزمی کار کرده نه اینا، میگم حالا یه ذره میگفتن رفته کشتی، آره یه ما دو ما کشتی کار کرده نرفته دیگه، اصلا این کسی که زده اصلا یه مرد عادی همون زمان خود یه لات بوده تو خیابون والا اینجوری بوده. خوب با اون لاتیش خوب تو روش ایستاده بود اون پایین، یعنی انداختش و اینا، اگر اون تیک داون میگیره دیگه وای به حال تاپ تنای یو اف سی. بیا اینو جمعش شیرزاد، شیرزاد مرسی که وقت دادی به ما، حرفی اگر داری در خدمتیم، وگرنه دیگه خدمت زحمتو کم شما کنی خیلی با هم دیگه صحبت کردیم. قربونت برم داشت مزده، خیلی خوشحال شدم دوباره با صحبت کردم، خیلی خوشحال شدم از حمایت بچه های فکر دلی، از برادران ایرانی، از هر نژادی، همه منو ساپورت کردن، یعنی خیلی احساس خوبی من داشتن، دمتون گرم، خیلی عالی بودید. واسه فایترهای دیگه مثلا یه پیامیم بگم، منم از ایران اومدم، من از شهر کوچیک اومدم، من کولبر بودم، عکساشم تو پیجم هست، من کولبر بودم، یعنی با زحمت به اینجا رسیدم، الان بزرگترین ستاره کشور هستم، خواستن توانستن است، کار کنید، پشت به خدا ببندید، بیاید جلو، تو بازی برد و باختم هست ولی سعی کنید از باختاتون درس بگیرید و پشت کار نشون بدید. من اصلا تو اینترویو کشورس هم خیلی ازم میپرسیدن، گفتم فشاری زیاد رود بود به زیمای بهش باخته بودی فلان فلان، من یه هفته میشه میزدم، واسه من دو چیزه، یا میبرم یا یاد میگیرم چجوری ببرم، باید اینجوری مغزتون رو درست کنید، رو مغزتون کار کنید دیگه، میگم دیگه به خدا پشت ببندید، انشالله بچه های بیشتری توی UFC ببینم، خوشحال میشم با بچه های UFC بیان بالا تمرین کنم، برادران ایرانی قهرمان بیشتر داشته باشیم دیگه، ما هم دیگه خوشحال میشیم برادران رو بیشتر ببینیم، خیلی خوشحال شدم داداشم از دل، ممنونم، دمت گرم، آقا نوامبر میبینیم دیگه ایشالله اونجا سر کمربند مبارزه کنی ببری قهرمان بشی با امید و برد. شیرزاد جون مواظب خودت باش، داشت انشالله قربانت خیلی برم، خوشحال شدم، خداحافظ.